امشب در 24 رئیس جمهوری آمریکا از زدن ضربه آخر به جمهوری اسلامی گفت. دونالد ترامپ با تاکید بر لزوم پایان بحران انسانی در ایران به نجات این کشور از دست ملاها اشاره کرد. تهدید تهران در واکنش به عملیات طرد اقتصادی واشنگتن. دبیر شورای عالی امنیت ملی میگه هر کشوری که با آمریکا همراهی کنه دشمنه. و تشدید بحران بنزین در ایران از صف‌های طولانی تا تعطیلی جایگاه‌ها. تهران هم رکورد مصرف سوخت سال را شکست. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. با آغاز مرحله تازه‌ای از فشار حداکثری اقتصادی آمریکا علیه جمهوری اسلامی، رئیس جمهوری آمریکا بحران اقتصادی ایران و کشتار معترضان رو یک بحران انسانی خونده و خواهان توقف فوری اون شده. دونالد ترامپ همینطور گفته همه مین‌های تنگه هرمز پاکسازی یا منهدم شدند. ترامپ در تروت سوشال گفته آمریکا جهان رو وامی داره تا ضربه اقتصادی نهایی رو برای رهایی ایران از دست ملاها وارد کنه. در همین حال اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری آمریکا هم دقایقی پیش گفت اظهارات مقامات جمهوری اسلامی نشون میده فشار اقتصادی بر تهران در حال اثرگذاریه. اما در واکنش به طرح تازه آمریکا در قبال جمهوری اسلامی، سناتور دموکرات کریس مورفی میگه فشار اقتصادی دولت ترامپ بر ایران به نتیجه نمیرسه و شکست میخوره، چون به گفته او آمریکا نمیتونه مانع ادامه جریان اقتصادی ایران با چین بشه. مورفی همینطور گفته ترامپ در جنگ با ایران به بنبست رسیده و حتی بخشی از طرفدارانش او رو بر سر این جنگ رها کردند. خبرنگارانمون سمیرا قرایی از کاخ سفید و مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ما هستند. سمیرا، آقای ترامپ دوباره حرف از به شکلی سرنگونی جمهوری اسلامی و ملاها میزنه. همینطوره، اینکه جمهوری اسلامی یا ایران رو خالی از ملاها بخوان بکنند. یک اتفاق مهمی امروز فردا در رابطه با تنگه هرمز رخ داده. آقای ترامپ صبح اگرچه که در رابطه با معترضان در ایران و اقدامات جمهوری اسلامی علیه حرکت‌های مدنی یک نوشته رو در تروت سوشال منتشر کرد، اما بعد از اون آمد خبر از این داد که مسیر میانی، اون مسیر بین‌المللی در تنگه هرمز رو نیروهای دریایی ایالات متحده امروز سه‌شنبه بهش خبر دادن که اون رو مین‌روبی کردند و تمام شده، اونجا رو پاکسازی انجام دادن. آقای ترامپ میگه به جمهوری اسلامی هم هشدار داده شده که دوباره نیاد کار مینگذاری رو اونجا انجام بده. به اسپیس فورس، همون نیروهایی که خودش در دور اول ریاست جمهوریش بنیان گذاشت، به اون اشاره کرده. میگه از اون طریق ما داریم سانتیمتر به سانتیمتر تنگه هرمز رو رصد میکنیم. اگر دوباره بخوان کار مینگذاری رو انجام بدن با قاطعیت برخورد خواهیم کرد. بعد اشاره میکنه به تأسیسات هسته‌ای، به کوه کلنگ‌ازدا و 3 تأسیساتی که در تابستان گذشته مورد هدف قرار دادن. میگه اونجا هم مد نظر ماست و بعد از صبر و تحمل 0%، هیچ گونه تحمل در قبال مینگذاری مجدد صحبت میکنه. و این نوشته قبل از این میاد که ما بیانیه مطبوعاتی سلطنت عمان و جمهوری اسلامی رو راجع به تنگه هرمز بخوایم بشنویم. میدونیم بعد بوسعیدی در تهران بود، شب گذشته که با هم صحبت میکردیم به این اشاره کردم که آقای بوسعیدی قرار هست که عازم تهران بشه، با عباس عراقچی دیدار کرده. اینها آمدن یک بیانیه مطبوعاتی منتشر کردن و گفتن که ما یک پروژه مشترکی داریم که روبی بکنیم. گفتن میخوایم که یک مسیر موقتی رو تعریف بکنیم. صحبت ها رو هم انجام دادیم که عبور و مرور در تنگه هرمز آغاز بشه و بعد صحبت بکنیم برای یک مسیر دائمی که در آینده بخوان برای تردد دریایی ازش استفاده بکنند. خب این برخلاف اون چیزی بود که آقای ترامپ منتشر کرده بود. آقای ترامپ از اتمام پروژه مین‌روبی داشت صحبت میکرد. اینها داشتن از یک پروژه مشترک میگفتن که در کنار هم این کار رو انجام بدن. بعد اکسیوس اومد یک گزارش اختصاصی منتشر کرد به نقل از منابع آگاه و تایید کرد صحبت آقای ترامپ رو و جزئیات داد به اینکه چه اتفاقی اونجا افتاده و به نظر میرسه که اون عملیات کوورتی که مدت هاست آغاز شده برای نقل و انتقال شناورها و تانکرها که ما بارها با هم راجع بهش صحبت کردیم، اون در رابطه با
مین روبی هم فردا داشته انجام می شده. در هفته‌های گذشته شهپادهای ایالات متحده در قعر آبهای تنگه هرمز اشیاء خارجی اون مین‌ها بیش از 100 مین رو شناسایی کردند و دولت ترامپ آمده با کمپانی‌های خصوصی قرارداد بسته برای مین روبی. این بحث تکنولوژی خود آمریکا برای انجام امر مین روبی در این ماه‌ها بسیار محل بحث بوده که خود ایالات متحده این تکنولوژی رو نداره، مدت‌هاست از رده خارج کرده بوده این تکنولوژی رو. حالا این شرکت‌های خصوصی آمریکایی هستند، بریتانیایی هستند، متعلق به کدوم کشور این همه سوالاته، ولی به نظر میرسه چنین پروژه‌ای رو پیش بردن و اگر این پروژه پیش رفته باشه، مین روبی رو انجام داده باشن، اولا اون بیانیه مطبوعاتی یا هر گونه توافقی که عمان و جمهوری اسلامی بخوان بکنن تا حد زیادی دیگه محل اعراب نداره و بحث دیگر اینه که در کنار محاصره دریایی و در کنار اون مسیر جنوبی که داره نقل و انتقال ازش انجام میشه، این هم میتونه به ایالات متحده بسیار کمک بکنه در اون عملیات طرد اقتصادی که از روز گذشته رقم زدن. مرزی در مقدمه اشاره کردم بعضی از قانونگذاران مثل سناتور مرفی حرف از این میزنن که این فشارهای اقتصادی حداکثری آمریکا ره به جایی نخواهد برد چون نمیشه چین رو متقاعد کرد. انتقادها بسیار زیاد هست، چه اینجا در کنگره آمریکا چه در رسانه ها، و مشکل هم فرداد وجه تسمیه این عملیات بود. میدونیم روز دی اقتصادی از نظر سیاسی برمیگرده به همون جنگ جهانی دوم و وقتی که متفقین اومدن سربازهای خودشون رو در فرانسه در نورماندی تخلیه کردن و این باور ایجاد شد که قرار هست آقای بسنت یک عملیات همه جانبه بمباران اقتصادی رو یک دفعه رونمایی بکنه و چنین نشد. در بهترین حالت میگن یک التیماتوم به تعویق افتاده بود که ما شاهدش بودیم. این چیزی هست که اینجا در کنگره من زیاد میبینم در پست‌هایی که منتشر میکنن، چه قانونگذاران جمهوری خواه و چه دموکرات، و اینکه اساسا چه اتفاقی افتاد و چرا آمریکا نتونست اون در واقع اهرم‌هایی که به نظر میرسید میخواد ازش استفاده بکنه رو بخواد استفاده کنه. حرف رو آقای سناتور مورفی زد، گفت هر چقدر که این لفاظی‌ها قوی باشن باز هم کار در واقع خانه در پایبست ویران است. اصطلاحاً اشاره به نقش چینی‌ها. می‌دونیم قرار هست دقیقاً 24 سپتامبر یک ماه دیگه آقای شی جین پینگ سفر بکنه به اینجا واشنگتن و اینکه چرا آمریکا نتونست اصل کار رو که انتظار می‌رفت تحریم بانک‌های مرکزی و بانک‌های بزرگ چینی باشه رو انجام بده، میگن به بخش زیادیش به واسطه همین سفری هست که قرار هست رخ بده. می‌دونیم این چینی‌ها هستن که نقطه کوره این تحریم‌ها هستن، این چینی‌ها هستن که 90% از نفت ایران رو گفته میشه خریداری می‌کنن و در بازه زمانی این چینی‌ها هستن که گفته میشه اصل هدف این کارزار اقتصادی قرار بوده باشن اما در بازه زمانی فعلی نیستن. می‌دونیم که آقای بسنت اومد در کنفرانس خبری گفت ما یک سری کشورها هستن که اسم کشورها رو که نگفت، گفت از یک سری زمان بهشون دادیم که اسم زمان هم نگفت، که دقیقاً چقدر ضرب الاجل داده شده. در نتیجه نگاه‌های منتقدانه بسیار وجود داره اینکه تا وقتی که چین همکاری نکنه با آمریکا نخواهد توانست که این رو در واقع به نوعی موفق کنه. از نظر بازارهای جهانی هم بسیار نگران هستن. اینها بسیار نگران این هستن که فشار زیاد بر چین در بازه زمانی فعلی در خصوص تحریم‌ها با جمهوری اسلامی بتونه روند دلارزدایی که چینی‌ها همیشه تهدیدش رو کردن رو بخواد عملی بکنه و مهمتر از همه اینها بحث انتخابات از فردا دقیقاً 70 روز اگر اشتباه نکنم تا انتخابات میان دوره اینجا در کنگره آمریکا زمان باقی هست. من دیدم این سناتور مورفی هم از صبح که پا شده همینطوری توییت میزنه به دموکرات‌ها میگه الان وقتشه بعد از این مسئله از مسئله جنگ در راستای پیروزی انتخابات استفاده بکنیم. میدونیم همین الان دلار در آمریکا حداقل $1 میانگینش نسبت به قبل از آغاز جنگ گرونتر هست و این رو دموکرات‌ها دارن ازش استفاده میکنن. من دیدم دیروز 50 نفر از قانونگذاران دموکرات اینجا یک نامه بلند بالا ارسال کردن برای کاخ سفید، برای پنتاگون، در اونجا توضیح خواستن از آقای هکست و گفتن تا 2 هفته دیگه یعنی 11 سپتامبر باید دقیقاً توضیح بده این جنگی که به گفته اینها همین ادبیاتی هست که در نامشون من دیدم، این جنگی قرار بوده 2 هفته به طول بیانجامه، چرا 150 روز به طول انجام میده، 18 نفر کشته داشته برای آمریکا و اینقدر افزایش عظیم قیمت‌ها و همینطور هزینه بالای بر 37 میلیارد دلار این قیمتی هست و این هزینه‌ای هست که خود پنتاگون میگه. حالا میدونیم که گزارش‌ها میگه این جنگ حداقل بالای 100 میلیارد دلار هزینه داشته و مسئله‌ای که در بازه زمانی فعلی اصل نگاهی هست که اینجا در کنگره آمریکا وجود داره و رسانه‌های آمریکا هم بسیار بهش می‌پردازن. انتخابات در آستانه برگزاری اون و دلیل همین هست که میگن در واقع خویشتن‌داری کرد، وزارت خارجه آمریکا خویشتن‌داری کرد و اون تحریم‌هایی که ما انتظارش رو داشتیم به حقیقت به نوعی نپیوست. و سمیرا، در حالی که آقای ترامپ این تحریم‌های حداکثری رو دوباره تشدید کرده، به نظر میرسه که تا اندازه این کریدور به خصوص جنوبی تنگه هرمز هم
باز شده. او حرف از این میزنه که تمام مینها رو دست کم در بخش آبهای بین‌المللی این تنگه برداشتن. همینطوره، نوشته آقای ترامپ، با هم راجبش صحبت کردیم، ولی فرداد اهمیتش برمیگرده به همین کنترل بازار نفت که بسیار حائز اهمیت میتونه باشه. هرچه بیشتر نفت وارد این بازارهای جهانی بشه، قیمتش رو بیشتر ایالات متحده میتونه کنترل بکنه و از این منظر هست که میتونه این عملیات طرد اقتصادی و اعمال خصمانه خودش علیه اقتصاد جمهوری اسلامی رو بیشتر ادامه بده، هرچه اونجا موفق‌تر بخواد باشه. الان مثلا اکسیوس میگه که ایالات متحده دیگه 2 مسیر داره برای رفت و آمد، دیگه فقط مسیر جنوبی که در آبهای عمان هست نیست، میتونن از اون مسیر میانی تردد بکنن که پیشتر قبل از جنگ هم ازش استفاده میکردن و این میتونه در رابطه با آنچه که دیروز در وزارت خزانه‌داری اتفاق افتاد، کنفرانس خبری که آقای بسنت برگزار کرد، اینها همگی قطعات یک طرح بزرگتر هستند که آقای ترامپ داره که بتونه از نظر اقتصادی جمهوری اسلامی رو به جایی برسونه که هیچ گونه شریان مالی نداشته باشه. آقای بسنت دیروز میگفت که تنها، یعنی کوچکترین جای نفس ارزی رو برای جمهوری اسلامی نخواهیم گذاشت و اون رو قطع خواهیم کرد و میخوایم که هر کشور ثالثی که جمهوری اسلامی درش مستقر هست، حالا از بانکاش داره سوء استفاده میکنه، شرکت سوری اونجا زده، هر کاری که داره میکنه، این از این کشورهای ثالث جمهوری اسلامی جمع کنه بره و از این منظره که خیلی راجع به دی‌دی صحبت میکنن، از خالی کردن یک کشور ثالث از آن چیزی که حالا پایگاه‌های اقتصادی جمهوری اسلامی هست. ولی خب از اون طرف انتقادات هم به چقدر اینها شدنی است، مگر نه اینکه دهه‌ها جمهوری اسلامی زیر فشار بوده. این صحبت‌هایی که پزشکیان و قالیباف در 3-4 روز گذشته انجام دادن اینجا بسیار واکنش داشته در رسانه‌ها و همین نوشته آقای بسنت که خودت در ابتدای هم بهش اشاره کردی هم نقل قول‌هایی است که از او آوردن، از پزشکیان و از قالیباف بسنت آورده و میگه اذعان میکنه مقام جمهوری اسلامی راجع به این که داره کار میکنه. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی از کاخ سفید و مرضی حسینی از کنگره. در تهران در واکنش به عملیات طرد اقتصادی آمریکا، دبیر شورای عالی امنیت ملی هشدار داده جمهوری اسلامی هر کشوری رو که با آمریکا همراهی کنه دشمن تلقی میکنه و این اقدام رو به منزله اقدام جنگی علیه خودش میدونه. همزمان محمد باقر قالیباف با رد امکان تحریم گسترده جمهوری اسلامی میگه شرکای تجاری ایران در رسانه‌ها و با ارسال پیام اعلام کردن از آمریکا پیروی نمی‌کنند. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ماست. آقای حسامی، به نظر حساب زیادی باز کرده دولت آقای ترامپ روی این موج جدید تحریم‌ها و فشارهای حداکثری، ولی به نظرتون در عمل چقدر میتونه موفق باشه، به خصوص با توجه به جغرافیای بسیار پهناور ایران و احتمالاً عدم همکاری کامل چین؟ کاملا همون خبرنگاراتون هم کاملا واضح این به اصطلاح نقاط کور تحریم‌های حداکثری مشخص شده. یعنی شما اگر بگید تمام کشورهایی که میخوان با جمهوری اسلامی مراودات اقتصادی داشته باشن یا مالی داشته باشن رو ما جزء به اصطلاح تحریم میذاریم. خب این موافقت حداقل 5-6 تا کشور کلیدی، امارات، چین، روسیه، هند، ترکیه، این مستلزم اینه و من فکر نمی کنم بعد از این 25-6 سال که تحریم های مضاعف اضافه شده به تحریم ها، الان بدون همکاری این کشورها امکان پذیر نیست و بیشتر من فکر کنم بحث به اصطلاح باز تشر و این که آبروی خود رو حفظ کردنه برای آقای ترامپ، چون راهکار نظامی جواب نداد، راهکار سیاسی که اون تفاهم نامه بود جواب نداد، یه مخلوطی از این دوتا هم باز به طور محدود جواب نداد. الان مسئله بحث فشار اقتصادیه، ولی هنوز باز اون پرسش ها مطرحه. این فشارها برای چیه؟ برای تغییر رژیمه؟ برای آوردن جمهوری اسلامی پای میز مذاکره است؟ بعد راجع به چی مذاکره کنن؟ راجع به تنگه هرمز، راجع به
اورانیوم ذخیره شده یا راجع به برنامه آینده هسته‌ای. اینا همش کلافای سردرگمه که به نظر من از روی در واقع ناچاری این بحث گفتمانی یا بحث باید بگم ویترین سازی رو مطرح میکنن. من اینو اینجوری میبینم، چون مشارکت چین، دیدید که چین هم اعلام کرد این به اصطلاح تحریم های یک طرفه یک جانبه از طرف آمریکا مشخصا غیر قانونیه و من فکر نمی کنم شی اگر همونجور که میدونید وعده های زیادی آقای ترامپ داده بود که ما واقعا اصطلاح درستش اینه که جو فروش گندم نماست. من بزرگترین صلح خاورمیانه رو ایجاد میکنم در مورد اسرائیل و فلسطین و کشورهای منطقه، جنگ اوکراین و 24 ساعته من تموم میکنم و بعد من یک معامله با ایران میکنم که سابقه نداره. خب اینا همش نشون میده که به یک بنبستی رسیده از نظر راهکار سیاسی آقای ترامپ. خبرنگاراتون هم اشاره کردن، مثلا سمیرا، که این معضل همینجوری ادامه داره و توی کنگره هم این رو میبینید که نه تنها دموکرات‌ها بلکه مردم ایران این جنگ رو جنگ در واقع انتخابی، یعنی جنگ تصمیم دولت ترامپ میبینن. این در واقع خطر محتمل برای آمریکا وجود نداشته و باعث یه راهکاری پیدا کنن، در ضمن بایستی اون سیف فیس به قول آمریکایی‌ها، آبروی رو نگه دارن که ما اکثر تحریمایی که گذاشتیم هیچ کسی نذاشته. ولی در عمل میدونید که نقاط مجهول زیاده. من نمیبینم که این راه به جایی ببره. به نظرتون تغییر رژیم دوباره به دکترین آقای ترامپ بازگشته؟ چون بعضی از حرفایی که میزنه مثل برداشتن ملاها یا موضوع بغرنج بودن کشتار در ایران، اینا دیگه مسائل مربوط به برنامه هسته‌ای و تنگه هرمز نیست. دوباره به نظر میرسه که ادبیات تغییر رژیمه. بله خب این با سابقه داره. ببین اگه یادتون باشه راجع به تعرفه ها با آمریکا، با کانادا، با مکزیک، با چین و با اروپا و حتی با انگلیس، اون تعرفه هایی که میخواست اول بحث کنه یک جوری صحبت کرد که اون تهدید بسیار وسیع و گسترده‌ای بود و بعد یکی یکی کم کم عقب نشینی کرد تا به یه جایی رسیدن که به یک تعادلی برسه که بعدم میبینید عواقبش باز مردم آمریکا رو، مردم کانادا رو تحت تأثیر و فشار اقتصادی قرار داده. بنابراین این که شما یک بحثی رو پیش میکشید که ازش امتیاز بگیرید یا مجبور کنید یا وجهه این رو بدید که من معامله‌گرم، سوداگرم و میدونم دارم چی کار میکنم، این به نظر من این بازی هم در دوره اول ریاست جمهوری دونالد ترامپ هم در دوره دوم تقریبا نخنما شده. من فکر کنم جمهوری اسلامی، چین، حتی کره شمالی هم و کانادا هم این رو متوجه شدن و دیگه زیر بار زور اینجوری نمیرن. متاسفانه الان یه توحش و در حقیقت اینکه زور یا زورگویی بایستی بگم حرف اول آخر رو میزنه در واقع روی صحنه بین الملل ظاهر شده. در مورد روسیه هم همینجوره، در مورد جمهوری اسلامی هم همینه. جمهوری اسلامی هم اونجا میگه اگر کسی از این کشورهایی که اسم بردن یا اسم نبردن مشارکت کنه در این تحریم ها به عنوان دشمن بالفعل ما هست و ما حمله میکنیم. خب اون مسئله توحش و زورگویی دیگه. الان فکر میکنید واقعا ممکنه چنین بکنم، به خصوص قبل از انتخابات میان دوره‌ای، اگر این فشاری که روی گلوی اقتصاد ایران هست بیشتر و بیشتر بشه، ممکنه جمهوری اسلامی دست به اقدام یک جانبه بزنه؟ والا جالبه دیگه. من اون بازی که در واشنگتن میشنوم از تینک تانک ها و گروه های فکر و اینا که دولت ترامپ دستش رو از این گسترده کردن جنگ شسته و میخواد کنارگیری کنه و میدونی که این جنگ عاقبتی نداره، بنابراین این رژیم چنج توی دستور کار نیست. اما جمهوری اسلامی در عمل نشون داده که به تمام کشورهایی که مستمسک هم اینه که چون آمریکا از کشورهای منطقه استفاده میکنه، فضای به اصطلاح هم مجازی برای اطلاعات، هم فضای هوایی و پایگاهایی که داره استفاده میکنه که به ایران حمله کنه یا حتی محاصره کنه، اونا دشمن حساب میشن. بنابراین حربه‌ای که داره، اهرم فشار که این داره، این که اون ناامنی اقتصادی و ناامنی منطقه رو در واقع دامن بزنه و این اهرم فشاری است که تا حالا کار کرده. تنگه هرمز هم این نه تنها فشار اقتصادی داره، فشار این که احتمال این که
بین این معمولا کشتی‌ها ناوگان‌ها حمله بشه ناامنی رو ایجاد میکنه. بنابراین من فکر میکنم در عمل هم نشون دادن اگر اون تفاهمنامه به خاطر همین به هم خورد که آمریکا سعی کرد دور بزنه به اصطلاح منطقه‌ای رو که قبول کرده بود. جمهوری اسلامی هم میدونست که اگه حمله کنه اون تفاهمنامه در حقیقت منتفی میشه، اما داره از اون اهرم فشار استفاده میکنه. من فکر کنم جمهوری اسلامی چیزی برای باخت نداره، چون اون جنگ داخلی رو که با مردم شروع کرده از جنگ خارجی جدا کرده و متاسفانه باعث شده که اون جنگ داخلی رو که با مردم آزادیخواه شروع کرده به حاشیه بره و الان هم میبینید که زد و بندا، زد و دستگیری ها زیادتر شده به خاطر که قدرت خودش رو در کشور نشون بده. یعنی اگر هدف تحریم‌های اقتصادی فروپاشی هست، از اون طرف هم جمهوری اسلامی مجبوره به خاطر اینکه قدرت خودش نشون بده فشارها رو هم داخلی هم منطقه‌ای زیادتر کنه. نمیدونم جواب دادم فرداد بعد از این همه تفاصیل یا نه؟ فکر قضاوتش رو میذارم به عهده بیننده هامون. آقای حسامی، اینا میخواستم ازتون بپرسم، دیروزم با یکی از مهمانان مطرح کردم در خود ایالات متحده هم همین کارتل های مواد مخدر رو هم دولت فدرال نمیتونه تمام دارایی هاشون رو پیدا بکنه. بالاخره اینا شبکه‌های پیچیده‌ای دارن، چه برسه به یک دولت مستقر با هزاران گذرنامه و شرکت سوری در ده‌ها یا شاید صدها قلمرو مختلف جهان. بنابراین این تراکنش‌ها رو شاید واقعا به طور کامل نتونن مهار بکنن، به خصوص که بخش از اونها هم به رمز ارزها منتقل شدن. اما یک چیزی که به نظر خیلی داره مؤثر جواب میده همین محاصره دریایی جمهوری اسلامی هست و اگر واقعا جمهوری اسلامی در هفته‌ها و ماه‌های پیش رو نتونه از تنگه هرمز برای فروش نفتش استفاده بکنه، چه اتفاقی واقعا خواهد افتاد؟ کاملا این معضل واقعا چندین ساله است، هم از طرف جمهوری اسلامی هم از طرف بیشتر کشورهای منطقه. یعنی اگر تحریم در واقع بلاکید بشه، اصطلاحی که الان استفاده میشه اینجوری باشه، خب این معضل بسیار بزرگه. من ولی اون طرف قضیه رو میبینم و اونم این است که همونجوری که سالهاست متخصصین ایران راجع به کاسبان تحریم صحبت کردن، کاسبان جنگ صحبت کردن، من فکر کنم در آمریکا هم الان ما بایستی راجع به همین صحبت کنیم که اونایی که کاسبان تحریم و کاسبان بلاکه و کاسبان جنگ هستن هم این نقش اقتصادی و فشار اقتصادی و اینکه عناصری که در داخل رژیم در جمهوری اسلامی و در داخل رژیم در دولت ترامپ دارن از این به اصطلاح تحریما و تهدیدا و تشرع و به اصطلاح بلاک‌ها استفاده میکنن، این یه عامل بسیار مهمیه که بایستی ببینید کجا این جواب میده یا آیا اصلا جواب میده یا نه. در مورد جمهوری اسلامی من شک دارم که بدون کمک و همکاری مستمر چین، مستمر منظورم آنی نیست یا مثلا مقطعی نیست، این امکان پذیر نیست و دلیلی نداره چین راجع به این موضوع با آمریکا همکاری کنه. چرا بایستی همکاری کنه؟ نفت ارزون داره. ممنونم. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از میلند. ممنونم. یک روز بعد از اعلام سیاست‌های جدید آمریکا برای طرد اقتصادی جمهوری اسلامی، قیمت دلار آمریکا در بازار آزاد تهران رکورد تاریخی تازه‌ای ثبت کرده. وبسایت‌های اطلاع رسانی قیمت ارز صبح سه‌شنبه نرخ هر دلار رو تا 25700 تومان اعلام کردند. همزمان با بحران قیمت ارز در ایران در پایتخت به دنبال افزایش تقاضا برای بنزین، تعدادی از پمپ بنزین‌ها برای چندین ساعت تعطیل شدند. مدیر منطقه تهران شرکت پخش فرآورده‌های نفتی گفته دیروز بیش از 26 میلیون لیتر بنزین در پایتخت توزیع شده. این ازدحام پیش از اعلام جزئیات کارزار اقتصادی تازه آمریکا علیه جمهوری اسلامی رخ داده. همکارم محمد ماشینچیان از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. محمد، هنوز 48 ساعت هم از شروع این موج جدید تحریم ها نگذشته، قیمت ارز به 205,000 تومان و بالاتر داره میرسه. چه اتفاقی به نظر در انتظار اقتصاد ایرانه؟
تردیدی وجود نداره اینکه این فشارها خیلی زود خودش رو در قیمت ارز نشون خواهد داد و این دلار 200,500 تومانی من فکر می‌کنم 205,000 تومانی ببخشید من فکر می‌کنم تازه ابتدای راهه و این هنوز انعکاس پیدا نکرده اتفاقی که افتاده. آقای همتی امروز در نخستین واکنش گفته است که 500 میلیون دلار ارز کش یعنی دلار کاغذی تزریق کردن به بانک‌ها صرافی‌ها برای اینکه بتونن قیمت رو پایین بیارن و در نخستین ساعت‌ها به نظر میرسه که موفق هم شدن، هرچند به صورت مقطعی، ولی برای اینکه قیمت دلار رو پایین بیارن. اما این چیزی رو درمان نخواهد کرد. یعنی ما یک سری مشکلات ساختاری داریم در اقتصاد ایران. این مشکلات ساختاری خیلی عیان میشه، خودش رو نشون میده، بحرانی تر میشه، به توان میرسه وقتی تمام منابع ارزی دولت خشک میشه. منابع ارزی دولت هم خب از صادرات و فروش نفت به دست میاد. وقتی که متوقف شده حتی استخراجش به حداقل رسیده و به نظر نمیرسه که در کوتاه و میان مدت هم قرار باشه که این وضعیت تغییر کنه. من اینجوری تصور میکنم که واشنگتن عزمش رو جذب کرده این بار نه برای اینی که اقتصاد ایران رو تضعیف کنه یا جمهوری اسلامی رو تحت فشار بگذاره، بلکه هدف به فهم من از صحبت‌های آقای بسنت، از صحبت‌های آقای ترامپ این است که میخواهند که عملاً فروپاشی اقتصادی رو کلید بزنند برای اقتصاد ایران و من فکر میکنم هیچ کس در دنیا به اندازه اتفاقاً اسکات بسنت وزیر دارایی آمریکا تخصص نداره در جنگ ارزی و من معتقدم که این نبرد تازه‌ای که آغاز شده هدفش نهایتاً خفه کردن ارزی ایران هست و میگم این کار رو قبلا آقای اسکات بسنت موقعی که به هر حال بیزنس خصوصی داشته با بانک مرکزی ژاپن، با بانک مرکزی انگلستان انجام داده و بانک مرکزی ایران اصلا حریفی در قد و قواره اون حریف‌های قبلی ایشون نیست و دقیقاً میدونه داره چی کار میکنه. از ابتدای آغاز جنگ دوم تا الان هم واقعاً در مدیریت شرایط دشواری که ایالات متحده آمریکا برای ادامه دادن جنگ داشته کاملاً موفق بوده و من میبینم که واشنگتن این رو میخواد کار رو به نتیجه به سرانجام برسونه و الان هم حالا سراغ همسایه‌های ایران رفتن. علتش هم این بوده که به هر حال این کانال‌هایی که اینها جمهوری اسلامی شکل داده در کشورهای همسایه بهش کمک می‌کرده برای تامین ارز. حالا اگر اون کانال‌ها بسته بشه نرخ ارز با سرعت خیلی بیشتری در مدت خیلی کوتاه‌تری رشد خواهد کرد و مرزهای جدیدی رو که ممکنه الان حتی قابل تصور نباشه به زودی فتح خواهد کرد. در اون تصویر بزرگ آدم همش از نقطه نظر ژئوپلیتیک نگاه میکنه که آمریکا داره چیکار میکنه، جمهوری اسلامی چطور پاسخ میده، کشورهای دیگر این وسط چطور بازی میکنن، ولی وقتی زوم میکنی در تصویر کوچکتر واقعیتش اینه که روی زمین بسیاری از ایرانیان هستند که در نهایت شهروندان عادی دارن هزینه رو میدن. تنابی است که از یک طرف ناکارآمدی دولت ایران داره اون رو میکشه و از طرف دیگه فشارهای تحریمی و اقتصادی بین‌المللی. من این رو قبول دارم. از طرف دیگه من معتقدم که دولت داره از این فرصت استفاده میکنه و به این شرایط به وجود آمده به چشم یک فرصت تاریخی نگاه میکنه برای اینکه یک سیاستی رو که الان 7 سال دولت‌های مختلف نه فقط پزشکیان قبل از اون رئیسی قرار بود این کار رو انجام بده و نتونست، رفت مهلت گرفت و با توجه حالا به لابی قوی که داشت مهلت رو توانست بگیره و افزایش قیمت بنزین رو تونست عقب بندازه. الان دولت پزشکیان از این فرصت به دست آمده داره استفاده میکنه، پمپ بنزین تعطیل میکنه، یه شرایط بحرانی کمبود و قحطی بنزین عملا به وجود آورده و داره با شرایط همین عملیات اقتصادی و جنگ اقتصادی که وجود داره توجیهش میکنه. میگه بنزین نیست، بنزین نداریم که بخوایم باش کشور رو اداره کنیم و مردم رو در مقابل عمل انجام شده در مورد یعنی هیچ گزینه‌ای حتی نمیده، در یک شرایطی قرار داده که ناچار بشن بپذیرند کمبود بنزین رو و در نتیجهش بپذیرن کاهش سهمیه بنزین و افزایش قیمت اون رو. میخوام بگم که این دولت بله ناشیگری‌های زیادی ما ازش دیدیم و ناتوانی‌ها و فساد و ناکارآمدی و همه اینها وجود داره، اما در کنارش آدم‌هایی هستن که میدونن دقیقاً دارن چیکار میکنن و از آب گل‌آلود دارن به بهترین شکل ممکن اتفاقاً به باور من ماهی میگیرند. ممنونم از همکارم محمد ماشینچیان از استودیوی دیگر ما در واشنگتن.
وزارت خزانه‌داری آمریکا اعلام کرده شرکت سنگاپوری ولبرت کپیتال و شرکت‌های وابسته به اون در امارات، سوئیس و فرانسه رو به دلیل ارتباط با شبکه انتقال و فروش نفت جمهوری اسلامی تحریم کرده. به گفته واشنگتن، پشت این شبکه تجاری محمد حسین شمخانی، فرزند علی شمخانی، مقام کشته شده ارشد امنیتی قرار داره. او متهمه که شبکه بزرگی از نفتکش‌ها رو برای انتقال نفت ایران و روسیه اداره می‌کنه. علی حسن‌پور خبرنگارمون از برلین با ماست با جزئیات بیشتر. علی. فرهاد، نکته اصلی در این پرونده اینه که وزارت خزانه‌داری آمریکا ولبرت رو فقط یک شرکت معمولی فعال در تجارت انرژی نمیدونه، بلکه بر اساس اطلاعات منتشر شده از سوی اداره در واقع کنترل دارایی‌های خارجی آمریکا، این مجموعه در تجارت نفت، نفتا، گاز مایع و محصولات پتروشیمی فعالیت داشته. یعنی کالاهایی رو که شبکه محمد حسین شمخانی، پسر علی شمخانی، در جابجایی و فروش اونها نقش بسزایی داشته. نکته مهمتر گزارش ایالات متحده در خصوص ساختار این شرکته. خب وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه محمد حسین شمخانی این شرکت رو طوری راه اندازی کرده بوده که در ظاهر مستقل از بخش ایرانی شبکه تجاری او به نظر می رسیده. یعنی شرکتی بین‌المللی با مرکز در واقع اصلی در سنگاپور و فعالیت‌هایی در کشورهای مختلف. اما به گفته ایالات متحده در واقع نهایت مسئولیت و کنترل فعالیت‌های این مجموعه همچنان با خود محمد حسین شمخانی بوده. خود ولبرت هم خب فقط به سنگاپور محدود نبوده. این مجموعه شرکت در واقع شرکت‌هایی بوده که در امارات متحده عربی، در سوئیس در واقع فعالیت داشته. بر اساس اطلاعات منتشر شده در وبسایت خود این شرکت در عربستان سعودی و نیجریه هم دفتر داشته. حالا وزارت خزانه‌داری ایالات متحده شرکت اصلی رو در سنگاپور و شرکت وابسته به اون رو در امارات و سوئیس تحریم میکنه و در واقع به فعالیتش پایان میده برای در واقع کارهایی که برای جمهوری اسلامی میکرده. اما بخش مهم پرونده به ویژه برای اروپا فعالیت شرکت سوئیسی در واقع وابسته به شرکت اصلی است. این شرکت در سال 2024 یک پالایشگاه روغن خوراکی رو در فرانسه خریداری میکنه که خب وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه این سرمایه گذاری در واقع بخشی از تلاش این شرکت برای ارائه چهره قانونی و گسترش در واقع فعالیت خودش در حوزه انرژی های جایگزین در اروپا بوده و حالا هم خب همین شرکت فرانسوی هم توسط ایالات متحده تحریم شده. همچنین وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه که این شرکت تلاش کرده با سرمایه گذاری در حوزه های انرژی های جایگزین در اروپا خودش رو به عنوان یک شرکت قانونی و عادی معرفی بکنه که خب در همین چارچوب هم خب در سال 2024 این در واقع شرکت خوراکی روغن رو خریداری کرده که حالا مستلزم در واقع تحریم‌های ایالات متحده شده. در مجموع وزارت خزانه‌داری میگه که شبکه محمد حسین شمخانی فقط به انتقال نفت محدود نبوده و از طریق شرکت‌ها و سرمایه‌گذاری‌هایی که در کشورهای مختلف انجام میداده از جمله سوئیس، فرانسه گسترش پیدا می‌کرده که به گفته ایالات متحده شمخانی در واقع یک شبکه بزرگی از نفتکش‌ها و کشتی‌های تجاری رو اداره می‌کنه که در واقع نفت و فراورده های نفتی ایران و روسیه رو از این طریق و پولشی هایی که انجام میده وارد بازار جهانی میکرده که خب میدونیم بخشی از این شبکه پیشتر در سال 2025 و 2026 توسط ایالات متحده تحریم شده. ممنونم از تو علی حسن‌پور، خبرنگارمون از برلین با ما. یک عضو کمیسیون مالی پارلمان عراق هشدار داده اگر بغداد به تحریم‌های آمریکا علیه تهران پایبند نباشه، پیامدهای اقتصادیش برای عراق ممکنه حتی بیشتر از ایران باشه. این مقام عراقی گفته جامعه این کشور آمادگی برای تحمل چنین فشارهایی رو نداره. جزئیات بیشتر از همکارم تروسکه صادقی. اعلام دور جدیدی از تحریم‌های ایالات متحده علیه جمهوری اسلامی در عراق با واکنش‌های بسیاری در رابطه با پیامدهای سیاسی و اقتصادی اون بر بغداد مواجه شده.
دکتر جمال کوچر نماینده در پارلمان عراق در گفتگوی اختصاصی با ایران اینترنشنال اعلام کرد این کارزار جدید تحریمی آمریکا علیه تهران هم میتونه یک تهدید و هم میتونه یک فرصت طلایی برای بغداد باشه. به گفته این نماینده در پارلمان عراق، بغداد ناچاره که این تحریم ها رو رعایت بکنه. در غیر این صورت با یک فشار اقتصادی گسترده از سوی ایالات متحده روبرو خواهد شد. فشاری که به گفته او به مراتب بیشتر از تهران خواهد بود، به این دلیل که در شرایط فعلی خود عراق وابسته به نظام مالی تحت نفوذ ایالات متحده هستش. این نماینده در پارلمان عراق به ایران اینترنشنال گفت اگر در فرصت پیش رو کشورهایی مثل چین، روسیه و پاکستان نتونن تحریم‌های آمریکا علیه جمهوری اسلامی رو کاهش بدن یا اون رو بشکنن، در اون صورت عراق ناچار خواهد شد که تمامی این تحریم‌ها رو رعایت بکنه. از سوی دیگر او اشاره به یک فرصت پیش آمده برای دولت عراق کرد. به گفته جمال کوچر، این کارزار تحریمی علیه تهران این فرصت را برای دولت عراق ایجاد میکنه که وابستگی خود به جمهوری اسلامی رو کاهش بده، به سمت پیشرفت و گسترش تولیدات داخلی بره و در عین حال کاهش نفوذ جمهوری اسلامی باعث خواهد شد که اصلاحات در عراق فراگیر بشه. اصلاحاتی که به گفته او پس از اون اجازه نخواهد داد که مقامات سیاسی و نظامی جمهوری اسلامی در امور داخلی عراق دخالت بکنند. این در حالی است که تا این لحظه هیچ یک از مقامات رسمی در دولت عراق و دولت و نهادهایی مثل بانک مرکزی و وزارت دارایی در رابطه با این تحریم‌های جدید اظهار نظری نکردند. ناسا میگه انیل منون، فضانورد این سازمان، همراه سوفی آدنو از آژانس فضایی اروپا برای تعویض یک آنتن ارتباطی از ایستگاه بین‌المللی فضایی خارج شدن. تصاویر زنده رو می‌بینید از این ایستگاه بین‌المللی. این آنتنی که قرار از اینجا خارج بشه آمکان انتقال پرسرعت داده‌ها بین ایستگاه و مرکز کنترل مأموریت رو در هیوستون تگزاس فراهم می‌کنه. سوفی آدنو اولین زن فرانسویه که راهپیمایی فضایی انجام داده و این دومین راهپیمایی فضایی اونه. همکارم پیام دریابی از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. پیام، هدف این راهپیمایی فضایی که امروز داره اتفاق میفته چیه؟ فراد، همونطور که گفتی یک آنتنی هست که حالا آنتن فرکانس بالا بهش میگن آنتن KU که فرکانس های KU یا 12 تا 18,000 گیگا هرتز رو عملا این فرکانس ها رو میفرسته، اون رو قرار تعویض بکنه. حالا کار این آنتن چی هستش؟ کار این آنتن در واقع انتقال داده ها و تصاویر با کیفیت و صدا از طریق شبکه ماهواره رله ناسا به مرکز زمینی ناسا هستش. اتفاقی که افتاد اینی که در سال 2025 یکی از این آنتن خراب شد و هفته گذشته این دو تا فضانورد اقدام کردن به تعویض این آنتن، ولی کار نیمه کاره موندش به خاطر اینکه بعد از تقریبا 6 ساعت راهپیمایی فضایی نتونستن که کار رو انجام بدن و به خاطر مسائل ایمنیشون ناسا اونها رو دوباره به داخل ایستگاه برد و دوباره این پیاده‌روی دوباره رو برای نصب آنتن جدید برای این دوره برنامه ریزی کرده. در واقع کاری که این آنتن میکنه اینه که با چرخشی که داره با ماهواره‌های اون شبکه رلی که برای ناسا هستش ارتباط برقرار میکنه، اطلاعات و تصاویر با کیفیت رو از ایستگاه فضایی به زمین ارسال میکنه. با توجه به این چیزی که الان گفتی، پس آنتن از پارسال از 2025 خراب بوده. این تبادل اطلاعات بین ایستگاه و زمین تا الان چطور انجام میگرفت؟ ببین، این آنتن زمانی که ایستگاه فضایی ارسال شد این آنتن یک آنتن دیگه مثل همین نصب شده بود. در سال 2009 ناسا تصمیم گرفت یک آنتن ثانویه‌ای رو بر روی ایستگاه فضایی نصب کنه که دقیقاً همین آنتنیه که خراب شده. حالا در زمانی که این آنتن از کار افتاده بودش، آنتن شماره 1 که آنتن اصلی بودش که از
زمان ساخت بر روی ایستگاه بودش، اون کار میکردش. و یه نکته خیلی جالبی که وجود داره اینه که در سال 2009 وقتی که ناسا تصمیم گرفت آنتن شماره 2 رو نصب بکنه، یک آنتن زاپاس رو هم ارسال کردش که روی بخش ذخیره فکر کنم EPS3 ایستگاه فضایی اون رو به عنوان حالا زاپاس قرار دادن. و امروز اتفاقی که افتاده اینی که آنتن شماره 2 که در سال 2009 نصب شده بود خراب شده. حالا اون رو دارن با آنتن زاپاس که در همون سال به ایستگاه فرستاده بود تعویض میکنن. پس ببین در کل اگه بخوام بگم این که این پیش بینی ناسا امروز به درد خوردهش و اینجوری نبودش که حالا 2025 که این آنتن از کار افتاد ناسا خیلی حالا ایستگاه فضایی بدون ارتباط بمونه. چرا؟ چون یک آنتن دیگه مشابه این داشت وظایف اون رو انجام میدادش. یکم هم از سوابق این دو فضانورد بهمون بگو. ببین انیل منون که یه پزشک اوژانس و یه سرهنگ نیرو هوایی آمریکا بودش و اتفاقی افتاد که این به عنوان پزشک فضایی، حالا یک پزشک فضانورد به اسپیس ایکس توی سال اگر اشتباه نکنم 2021 بودش به اسپیس ایکس استخدام شد در اسپیس ایکس. و نکته جالبش این که همسر آنا منون هم اون هم یک فضانوردیه به نام آنا منون و یک مستندی هستش در نتفلیکس که اتفاقا در مورد یه بخشش در مورد زندگی خود آنا منون هستش. در مورد سوفی آدنو هم باید بگم که خب این یک سرهنگ نیرو هوافضای فرانسوی بوده و در کل وقتی که یک خاطره ای داره که در سال 2014 کیلی هینون فکر میکنم اگه بود اولین فضانورد زن فرانسوی وقتی که رفتش فضا، این تو خاطراتش گفته که من میخوام که مثل این بشم و به قول معروف من هم برم به فضا. و جالب این که وقتی که سوفی آدنو رفتش فضا و این به قول معروف راهپیمایی رو انجام داد، کیلی بهش یک پیغامی داد که تو وارث منی ولی در این مسیر تو پیشگام هستی. در کل و همونطوری هم که گفتی من این نکته رو اضافه کنم، این 238مین پیاده‌روی فضایی بودش که امروز اتفاق افتاد از زمان ساخت ایستگاه فضایی. برای سوفی آدنو دومیه و برای آنیل منون سومین پیاده‌روی فضاییش هستش. و پیام قبل از اینکه بذارم بریم میخوام در مورد یک موضوع مرتبط ولی یکم متفاوت هم ازت بپرسم. این تلسکوپی که قراره جمعه نصب بشه داستانش چیه؟ چه تفاوتی داره با تلسکوپ‌های پیشین؟ چرا اینقدر هیجان ایجاد کرده؟ ببین تلسکوپی که قراره پرتاب بشه تلسکوپی هستش که خب یک نکته خیلی مهمی که داره اینه که بعد از جیمز وب این عملاً یه پروژه خیلی خیلی بزرگی هستش. بزرگتر اگر من بخوام در مورد ویژگی‌های این تلسکوپ بهتون بگم اینه که مهمترین ویژگیش اینه که این قرار ماده تاریک رو برای به مطالعه ماده تاریک در کیهان بپردازه که این چیزی که اولین بار داره دربارش اتفاق داره میفته. نکته‌ای که وجود داره این که فضای دید و پهنای دید این تلسکوپ تقریبا یک چیزی حدود 100 برابر هابله. یعنی ما باید منتظر باشیم که چیزی که از کیهان و سیارات و مطالعاتی که از سیارات در نهایت این تلسکوپ قرار بهمون بده خیلی بیشتر از اون چیزی باشه که هابل بهمون داده. هابل به ما اطلاعات بسیار زیادی داره ولی این تلسکوپ با توجه به طراحی که داره باید منتظر یک شگفتی‌های خیلی خیلی جالب و عظیمی باشیم. ممنونم از تو همکارم پیام دریابی از استودیو دیگر ما در واشنگتن. فرصت کوتاهی داریم تا تصاویر زنده ببینیم از بولوار هالیوود در لس آنجلس. سنگ مربوط به دالی پارتون رو می‌بینید، اسطوره موسیقی کانتری آمریکا که در 80 سالگی درگذشت. خانواده او امروز
خبر مرگ این خواننده، ترانه‌سرا و بازیگر سرشناس آمریکایی رو اعلام کردند. بیش از 6 دهه او در دنیای موسیقی فعالیت داشت و حدود 10 جایزه گرمی دریافت کرد و یکی از شناخته شده ترین و تاثیرگذارترین چهره‌های موسیقی و فرهنگی آمریکا به خصوص در حوزه موسیقی کانتری بود. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.